افغانستان به دلیل موقعیت جغرافیایی خود مرکز فرهنگ‌های متنوع بوده و از گروه‌های مختلفی تشکیل شده است. در دوران باستان کسانی که در افغانستان ساکن شدند به همراه ایرانیان تحت فرمان داریوش بزرگ بودند. پس از هخامنشیان، یونانیان به رهبری اسکندر مقدونی بسیاری از شهرهای امروزی را بر پایه سبک یونانی ساختند. پس از آن تمدن بودایی از اواخر قرن اول میلادی شکوفا شد و پادشاهان آن تا پایان قرن دهم در بامیان سلطنت کردند. اسلام با یورش اعراب به قندهار در سالهای 699 و 700 در افغانستان ترویج یافت و با قدرت گرفتن ترک‌ها در ایران، افغانستان و هند تقویت شد. چنگیزخان مغول در قرن 13 به سمت آسیای میانه حمله کرد و پس از آن طی چند صد سال آینده افغانستان با امپراتوری‌های مختلف هند و ایران جنگید. سرانجام در قرن 18 گروهی از قبایل پشتون به رهبری درانی معروف به احمد شاه ابدالی مغول‌ها و پارس‌ها را شکست دادند و امپراتوری بزرگ اما ناپایدار خود را تشکیل دادند. پسر احمد شاه درانی تیمور در اوایل دهه 1770 تاج و تخت را به ارث برد و تا زمان مرگش در سال 1793 سلطنت کرد. او بیش از 20 پسر از خود به جای گذاشت. زمانشاه در 1793 و محمود در سال 1800 و بار دیگر در 1809 به فرمانروایی رسیدند. شاه شجاع پسر دیگر تیمور در میان سالهای 1803 تا 1809 و سپس در 1839 تا زمان مرگش پادشاه افغانستان. در طول قرن 19 افغانستان درگیر جنگ قدرت انگلیس و روسیه بود که به بازی بزرگ معروف است. بریتانیا سعی کرد افغانستان را تحت سلطه مستقیم خود درآورد، اما در اولین جنگ افغانستان و انگلیس در سالهای 1838 تا 42 در زمان دوست محمد خان متحمل شکستی شدید گردید. دوست محمد خان که در سال 1818 حاکم غزنی و در 1826 پادشاه افغانستان شد، زمانی که شاه شجاع رهبر پیشین درانی به همراه بریتانیایی‌ها به افغانستان حمله کردند برکنار شد. دوست محمد در سال 1843 پس از کشته شدن شجاع و شکست بریتانیای کبیر دوباره به سلطنت بازگشت. روس‌ها پس از پایان جنگ اول انگلیس و افغانستان به پیشروی خود به سمت جنوب ادامه دادند و بریتانیایی‌ها نگران از این نفوذ روسیه روابط خود را با دوست محمد در سال 1854 از سر گرفتند. معاهده پیشاور در سال 1855 احترام به تمامیت ارضی افغانستان و انگلیس و دوستی بین دو کشور را اعلام کرد. محمد افضل خان فرزند دوست محمد 3 سال پس از مرگ پدرش در سال 1865 قدرت را از دست برادر خود شیر علی خان گرفت. افضل خان اما 1 سال بعد درگذشت و پس از او محمد اعظم خان و پس از چند ماه دوباره شیر علی خان به امیری افغانستان دست یافت. در سال 1872 روسیه با انگلستان قراردادی امضا کرد که در آن قول داده بود به مرزهای شمالی افغانستان احترام بگذارد. در جولای 1878 شاه شیر علی به یک نماینده روس اجازه ورود به کابل را داد. نایب السلطنه لرد لیتون که می‌خواست نفوذ بریتانیا را حفظ کند، دستور داد یک هیئت دیپلماتیک در ماه اوت به کابل سفر کند، اما شیر علی از ملاقات با مأمور بریتانیا امتناع کرد. انگلیسی‌ها در تلافی یک نیروی نظامی برای عبور از گذرگاه خیبر فرستادند. جنگ دوم انگلیس افغانستان زمانی آغاز شد که مقامات افغان اجازه عبور بریتانیا را نپذیرفتند. در نوامبر 1878 حدود 40,000 سرباز بریتانیایی وارد افغانستان شدند. بریتانیای کبیر با مقاومت شدید نیروهای افغان مواجه شد و 2 سال بعد نیروهای خود را از این کشور خارج کرد. در پایان جنگ در 1879 عهدنامه گندمک بین دولت بریتانیا و یعقوب خان پسر شیر علی به امضا رسید. این پیمان برای برقراری صلح بین دو کشور بود و یعقوب خان را متعهد کرد که روابط خارجی خود را با مشورت مقامات انگلیسی انجام دهد. در مقابل دولت بریتانیا متعهد شد که به یعقوب خان در برابر تجاوزات خارجی کمک کند. در سال 1885 نیروهای روسی 5 ده را که در خاک افغانستان قرار داشت تصرف کردند. تلاش‌های افغان‌ها برای بازپسگیری این سرزمین ناکام ماند و منطقه 5 ده بخشی از ترکمنستان امروزی شد. بریتانیا برای دور نگه داشتن روسیه و حفاظت از مستعمره هندی خود تسلیحات مدرن و یارانه سالانه به حاکمان افغانستان ارائه نمود. یکی از آنها عبدالرحمن خان پسر افضل خان معروف به امیر آهنین بود که ارتشی قدرتمند ایجاد کرد و در سال 1893 خط مرزی افغانستان با هند بریتانیا به نام دیورند را به رسمیت شناخت. خط دیورند روستاهای پشتون نشین را تقسیم نمود و عامل ادامه درگیری بین افغانستان و پاکستان در آینده گردید. پس از مرگ عبدالرحمن در سال 1901 پسرش حبیب الله جانشین او گردید.
حبیب الله پنجمین خان طایفه بارکزی سبک مدرن آموزشی را معرفی کرد و چندین روزنامه توسط روشنفکر افغان محمود طرزی راه اندازی شد. پس از ترور شاه حبیب الله در سال 1919 پسرش امان الله تاج و تخت را به دست گرفت و اعلام استقلال کرد. بریتانیا در سومین جنگ افغانستان و انگلیس در سال 1919 تا 1921 شکست خورد و افغانستان کنترل امور خارجی خود را دوباره به دست آورد. امان الله اصلاحات ارضی را انجام داد، مالیات‌ها را منظم نمود، آموزش را گسترش داد و اولین قانون اساسی را برای کشور به ارمغان آورد. اما تلاش‌های او برای دور کردن قدرت از ریش سفیدان روستا و نهادهای مذهبی منجر به شورش و سرنگونی او در سال 1900 یک تاجیک به نام حبیب الله کلکانی معروف به بچه سقا قدرت را به دست گرفت، اما به زودی توسط یک پشتون به نام نادرخان برکنار و اعدام گردید. نادرخان معروف به محمد نادرشاه به رؤسای روستاها خودمختاری بیشتری داد تا اینکه در سال 1933 توسط یک دانش آموز ترور شد و پسر 19 ساله‌اش محمد ظاهر جانشین وی گردید. ظاهر شاه به مدت 2 دهه توسط 2 عمویش که نخست وزیران متوالی بودند کنترل می‌شد. زمانی که داوود پسر عموی ظاهر شاه کنترل را به عنوان نخست وزیر به دست گرفت، در سال 1955 برای کمک نظامی به اتحاد جماهیر شوروی روی آورد. در سال 1963 ظاهر شاه تلاش کرد تا یک سلطنت مشروطه تحت دموکراسی جدید ایجاد کند که از 1964 تا 73 ادامه یافت. در این مدت روشنفکران از آزادی بیشتری برخوردار بودند و زنان شروع به ورود به محل کار و دولت کردند. ظاهر شاه تصمیم گرفت تا شکل دولتی منتخب را معرفی کند، اما قانونی که اجازه ورود احزاب سیاسی به اداره کشور را میداد هرگز امضا نشد. در سال 1973 پسر عموی پادشاه داوود کودتا کرد و افغانستان را جمهوری و خود را رئیس جمهور اعلام نمود. در حالی که رقبای جنگ سرد اتحاد جماهیر شوروی و ایالات متحده آمریکا به این کشور کمک‌های مالی می‌کردند. در دوران حکومت کوتاه داوود کشور از درآمدهای نفت و گاز بهره‌مند شد و حقوق زنان بهبود یافته بود. کابل مملو از دانشجو بود و دانشگاه آن جولانگاه ایدئولوژی سیاسی کمونیستی و اسلامی بود. آنها تشنه تغییر بودند. در 27 آوریل 1978 داوود در یک کودتای کمونیستی معروف به کودتای سور به رهبری حزب دموکراتیک خلق افغانستان سرنگون و کشته شد. درگیری داخلی به زودی باعث انشعاب در این حزب مارکسیست لنینیست گردید. رهبران یک جناح به نام پرچم اخراج شدند، در حالی که جناح دیگر به نام خلق به ریاست نور محمد ترکی قدرت را در دست گرفت. اصلاحات رادیکال باعث شورش‌های محلی و شورش‌های ارتش شد. سربازان به سمت گروه‌های مقاومت فرار کردند و اتحاد جماهیر شوروی کمک به رژیم ترکی را افزایش داد. در این شرایط ترکی توسط همحزبی رقیبش حفیظالله و با تایید شوروی کشته شد. در همین حال ایالات متحده فعالانه از گروه‌های مقاومت حمایت می‌کرد. برژنف رئیس جمهور اتحاد جماهیر شوروی از ترس نفوذ ایالات متحده با استفاده از هرج و مرج فزاینده در کشور و نزدیکی حفیظالله امین به آمریکا و پاکستان در دسامبر 1979 نیروهای خود را به افغانستان اعزام کرد. او معتقد بود که نیروهای شوروی پس از 6 ماه می‌توانند عقب نشینی کنند. روس‌ها پس از سرنگونی حفیظالله امین ببرک کارمل رئیس جناح پرچم را به عنوان رهبر منصوب کردند که نامحبوب‌ترین سیاست‌های ترکی را معکوس کرد و وفاداری به اسلام را اعلام نمود. اما حضور نیروهای خارجی در افغانستان از قبل باعث یک خیزش ملی شده بود. بمباران روستاها توسط شوروی نزدیک به 1 میلیون افغان را به کام مرگ کشید. تعداد نیروهای شوروی به 120,000 نفر رسید، اما همچنان مقاومت افزایش یافت و حمایت‌های بین‌المللی از گروه‌هایی به نام مجاهدین در پاکستان صورت گرفت که عمدتاً توسط ایالات متحده، عربستان سعودی و چین تأمین مالی می‌شدند. ایالات متحده آمریکا که مصمم بود افغانستان را به ویتنام شوروی تبدیل کند، از طریق سرویس‌های اطلاعاتی مخفی پاکستان موسوم به ISI پول و سلاح برای مسلح کردن مخالفان به ویژه گلبدین حکمتیار از رهبران اصلی مجاهدین ارسال می‌کرد. این اشغال جان حداقل 14,000 سرباز روسی را گرفت و سالانه بیش از 5 میلیارد دلار برای اتحاد جماهیر شوروی هزینه داشت. رئیس جمهور جدید میخائیل گورباچوف آماده عقب نشینی شد و تلاش میکرد تا یک دولت دوست در افغانستان را پشت سر بگذارد. دکتر نجیب الله رئیس سرویس استخباراتی افغانستان به عنوان رئیس جمهور منصوب شد و آخرین نیروهای شوروی در فوریه 1989 خارج شدند. مجاهدین توانستند بخش‌های وسیعی از افغانستان را تصرف کنند و به جنگ علیه نجیب الله ادامه دادند. در آوریل 1992 کابل را تصرف
و یک حکومت اسلامی اعلام کردند. برهان الدین ربانی به عنوان رئیس جمهور انتخاب شد، اما پیروزمندان مجاهدین از اتحاد دوری کردند و جنگ قدرت تلخی بین آنها در گرفت. عبدالرشید دوستم و احمد شاه مسعود، دو تن از رهبران مجاهدین، برای جلوگیری از تصرف شهر توسط رقیب گلبدین حکمتیار و یارانش وارد کابل شدند. 4 گروه اصلی هر کدام با حامیان خارجی خود برای کنترل کابل مبارزه کردند. در پایان سال 1992 کابل در پی اقدامات مجاهدین رقیب همدیگر ویران گردید. 5000 نفر کشته و حدود 1 میلیون نفر آواره شده بودند. تا سال 1994 حداقل 20000 نفر کشته شدند و هنوز رهبران جناح‌های متخاصم از مذاکرات صلح خودداری می‌کردند. در این مرحله یک گروه جدید ظاهر شد. گروه کوچکی از مذهبی‌های افراطی به نام طالبان که در نزدیکی قندهار زندگی می‌کردند، با حمایت عناصری در پاکستان کارزار نظامی را با هدف ایجاد یک دولت اسلامی بر اساس قوانین سختگیرانه و خشن شرعی آغاز کردند. اولین شهری که آنها تصرف نمودند قندهار خانه رهبرشان در نوامبر 1994 بود. آنها با مقاومت کمی از سوی مردم خسته از جنگ روبرو شدند و پس از تصرف کابل در 1996 تا سال 2001 در افغانستان حکومت نمودند. در پی حملات 11 سپتامبر 2001 در ایالات متحده، دولت آمریکا از طالبان خواست تا رهبر گروه القاعده را که مقر آن در افغانستان بود تحویل دهد، اما طالبان نپذیرفت. آمریکا و متحدانش در افغانستان دست به اقدام نظامی زدند و در دسامبر 2001 طالبان را از قدرت بیرون راندند. طالبان و القاعده هر دو از افغانستان گریختند و به پاکستان نزدیک شده و در آنجا پایگاه‌های سیاسی و نظامی ایجاد کردند. در همین حال در افغانستان افغان‌ها برای ایجاد مدارس، بیمارستان‌ها و تأسیسات عمومی پس از خروج طالبان همکاری کردند. هزاران دختر که تحت حکومت طالبان از تحصیل منع شده بودند، برای اولین بار به مدرسه رفتند. زنان برای به دست آوردن شغل و فعالیت‌های دولتی آزاد بودند که هر دو در زمان طالبان ممنوع بود. در سال 2004 افغانستان قانون اساسی خود را تصویب کرده و به یک دولت شناخته شده بین‌المللی تبدیل گردید و حامد کرزی را به عنوان اولین رئیس جمهور خود انتخاب کرد. با این حال نیروهای طالبان همچنان به تلاش برای به دست آوردن مجدد کنترل کشور ادامه می‌داد. در سال 2020 طالبان و دولت افغانستان شروع به گفتگو در مورد یک معاهده صلح کردند. دونالد ترامپ رئیس جمهور آمریکا قصد داشت تا نیروهای آمریکا را تا ماه می 2021 از کشور خارج کند. جانشین او جو بایدن تاریخ خروج را تا 31 اوت همان سال تمدید کرد. پس از نزدیک به 20 سال اشغال افغانستان، طولانی ترین جنگ ایالات متحده آمریکا قرار بود پایان یابد. با این حال پس از اعلام رسمی بایدن در ماه جولای و آغاز خروج نیروهای بین المللی، طالبان به سرعت چندین شهر را به زور تصرف کرد و شیوه‌های افراطی خود را بازگرداند. طالبان تا اوت 2021 تمام شهرهای بزرگ از جمله پایتخت کابل را تحت کنترل درآورد. رئیس جمهور اشرف غنی از کشور گریخت و دولت افغانستان تماماً سقوط کرد.